با درود به شما، به کانال صدای مردم خوش آمدید. لطفاً قبل از دیدن ویدیو کانال را سابسکرایب و ویدیو را لایک کنید. زنگوله را هم بزنید تا اولین نفری باشید که از خبرهای جدید ما آگاه شوید. درود همراهان گرامی. خبرهای داغ انتخاباتی. ترامپ میگوید افشای فساد انتخاباتی امشب در برنامه تلویزیونی. رئیس جمهوری آمریکا در پیامی توییتری گفت که امشب در یکی از برنامه‌های شبکه تلویزیونی فاکس نیوز حقایقی درباره فساد انتخاباتی 2020 افشا خواهد کرد. ترامپ از شب گذشته تاکنون توییت‌هایی را در انتقاد از آنچه فساد انتخاباتی مینامد منتشر کرده است، اما در میان این توییت‌ها یک توییت بیش از همه خودنمایی می‌کند. ترامپ در این توییت می‌نویسد فساد انتخاباتی امشب در ساعت 9 شب به وقت محلی در تلویزیون فاکس نیوز. این توییت از دو جنبه دارای اهمیت است. اول آنکه یکی از اشکالاتی که حزب دموکرات و حتی برخی چهره‌های جمهوری‌خواه به دولت ترامپ وارد می‌دانند این است که تاکنون هیچ مدرکی دال بر وجود تقلب ارائه نداده است. رودی جولیانی وکیل ترامپ هم در توییتی مدعی شد امروز کمپین انتخاباتی ترامپ برای ابطال صدها هزار رأی متقلبانه در ناحیه غربی میشیگان شکایت کرد. اول پنسیلوانیا سپس میشیگان به ترامپ برمیگردد. اسناد اعلامیه منتشر می شود. شوکه خواهید شد. و آرای الکترال ترامپ با پیروزی در کارولینا افزایش یافت. بیزنس اینسایدر میگوید ترامپ در ایالت کارولینای شمالی با 15 رأی الکترال پیروز شد و به این ترتیب آرای الکترال خود را به 229 رساند. همچنین 3 رأی الکترال آلاسکا هم به پرزیدنت ترامپ تعلق گرفت. دونالد ترامپ قبلا طبق برآوردهای تیم خود عنوان کرد که آرای الکترال پنسیلوانیا، میشیگان، جورجیا و کارولینای شمالی به او تعلق دارد که کارولینای شمالی محقق شده و شکایت‌های جدی در 3 ایالت دیگر در جریان است که با این حساب شانس زیادی برای تغییر نتیجه و پیروزی قطعی دونالد ترامپ وجود دارد. ادعای بایدن در خصوص تصاحب قدرت در آمریکا در حال حاضر هیچ پایه و اساسی ندارد و همچنین آرای ایالت جورجیا بازشماری می شود. قرار است کلیه آرای این ایالت به صورت دستی شماره شود. براد رافنسپرگر دبیر ایالت جورجیا برای شمارش دستی تمام آرا فراخوان داد که حدود 5 میلیون رأی باید شماره شود. مافیای رسانه‌ای این ایالت را به نفع بایدن ثبت کرده بودند. Subject of the RLA. At that time, I will designate that the RLA will be the presidential race. With the margin being so close, it will require a full by-hand recount in each county. This will help build confidence. It will be an audit, a recount, and a recanvass all at once. It will be a heavy lift, but we will work with the counties to get this done in time for our state certification. Many of these workers will be working plenty of overtime. We have all worked hard to bring fair and accurate counts to. روزنامه الشرق الاوسط لندن می‌نویسد جمهوری خواهان تلاش می‌کنند که صف خود در پشت پرزیدنت ترامپ را متحد کنند و بسیج گسترده‌ای را در حمایت از ترامپ و یک دست کردن مواضع خود در کارزار انتخابات و زیر سوال بردن صحت آن ایجاد کنند. دموکرات‌ها با پرونده‌سازی دروغین تبانی پرزیدنت ترامپ و روسیه را مطرح کردند که 40 میلیون دلار برای مردم آمریکا هزینه داشت و حالا در انتخابات تقلب کردند. توجه شما را به دیدن این ویدیو جلب می‌کنم. Level with you. I don't believe for a second that the guy who lowered our taxes and built the strongest economy in recent history just lost to a guy who promised to raise our taxes and lock down the economy again.
Do you really think these two messages are equal? Of course not. I believe it's time to hold the line, as we've seen with one of our guests today. A guy who ran the worst campaign in history. I mean, barely got out of his basement. He struggled to put a sentence together, whose son is under investigation for what we believe is money laundering and couldn't even get endorsed by his own predecessor until the last minute, somehow got more votes than Barack Obama and arguably ran the most organized campaign in recent history for 2012? I'm highly skeptical, and you should be too. There are allegations of dead people voting, as you just heard from Matt Schlapp. Rick Grinnell said right here on Newsmax that they have referred more than 3,000 people in just Nevada for criminal charges for voting there despite not being current residents. And those are the ones we know about. There are huge alleged inconsistencies in the number of votes tallied in the middle of the night in Pennsylvania, in Michigan, other states, and statistical improbabilities going to Joe Biden and not for Donald Trump. All the errors go to Joe Biden. And what's worse? As Pam Bondi pointed out, in many cases, Republican poll watchers were barred from even entering to observe, even after a judge's order. In Michigan, some reports say 6,000 votes were switched back to Trump after a, quote, glitch was found. That's the same software was also used in 47 other counties. So, yeah, I'm suspicious. What's even more odd is that the Democratic strongholds that are the last ones to be counted, under Democratic mayors and judges, and in most cases, governors. I watched these same bastions of liberalism burn down their own cities after they fumed over the fact that Trump was elected in 2016. And now what? After calling Trump supporters racist, bigoted, homophobic, istophobic, phobophobe, deplorable, uneducated rubes, they want all Trump supporters to just turn around and accept Joe Biden won in a fair election? That chance, buddy. So it is that far-fetched to think that the same party that concocted a fake dossier and spent $40 million of our money over a president for some garbage Russian collusion theory would try to rig an election? Of course it's feasible. And until some of these concerns are addressed, we should be skeptical, folks. Al Gore took 35 days to concede. We got some time. Never before have we seen a president that is this resilient and willing to fight. I'm praying he sees this through to the very end, until every ballot is reviewed and every legitimate vote is counted on either side. You dig in your heels and you fight everything you feel is not lawful, Mr. President. And after that, if Joe Biden turns out to be the duly elected president, then I will concede. I will sit here in this chair and respect him as my president. You have my word on that. But until then, strap in, America. و معاون فرماندار تگزاس به شاهدان تقلب در انتخابات $1,000,000 پاداش می‌دهد. دان پاتریک، معاون فرماندار تگزاس، برای کسانی که بتوانند در کشف تقلب‌های انتخاباتی ریاست جمهوری کمک کنند $1,000,000 جایزه تعیین کرده است. پاتریک روز سه‌شنبه در یک کنفرانس مطبوعاتی گفت هر فردی که پیش قدم شود و شواهدی به ما ارائه کند که به دستگیری و محکومیت متقلبین انتخاباتی بیانجامد حداقل $25,000 دریافت خواهد کرد. پاتریک گفت من از تلاش‌های پرزیدنت ترامپ برای کشف تقلبات انتخاباتی و تعهد او برای اطمینان حاصل کردن از اینکه هر رأی قانونی شمرده شده و آرای غیرقانونی حذف شوند حمایت می‌کنم. پرزیدنت ترامپ می‌خواهد مشخص کند که تقلب در آرا نه تنها در نتیجه نهایی تأثیر دارد، بلکه برای حفظ دموکراسی و ایمان و اطمینان ما به انتخابات آینده نیز بسیار مهم است. و روشن شدن چراغ سبز آخوندها برای نرمش قهرمانانه. تحلیلگر داخلی خطاب به خامنه‌ای: با آمدن بایدن به فکر نرمش‌های قهرمانانه باشید. روحانی امروز با اشاره به انتخابات اخیر آمریکا گفت هر جا ببینیم فرصت و شرایط برای لغو تحریم آماده است، از این فرصت استفاده خواهیم کرد و هیچ کس حق فرصت سوزی ندارد. روحانی گفت هدف ما این است که فشار تحریم را از روی شانه مردم یا به درستی نظام برداریم
و افزود هر فرصت مناسبی که به وجود می آید باید از آن استفاده شود. البته هر گامی که بخواهیم برداریم به راهنمودهای رهبری توجه خواهیم کرد. الیوت آبرامز، نماینده ویژه آمریکا در امور ایران، روز گذشته گفته بود وضعیت اقتصاد حکومت ایران در نتیجه اعمال تحریم‌ها چنان از هم پاشیده است که رهبران تهران حقیقتاً محتاج لغو تحریم‌ها هستند، به طوری که اگر از آنان بخواهیم که تغییر رفتار بدهند، گمان نمی‌کنم که گزینه دیگری جز پذیرش این خواسته داشته باشند. این مقام آمریکایی ساعتی بعد در پیامی توییتری نوشت ما یک برنامه فشار حداکثری از طریق تحریم‌ها داریم. این مقام آمریکایی ساعتی بعد در پیامی توییتری نوشت ما یک برنامه فشار حداکثری از طریق تحریم‌ها داریم. این برنامه ادامه خواهد یافت زیرا هیچ ارتباطی با انتخابات ندارد. این سیاست خارجی آمریکاست که مبنایش رفتار رژیم ایران است. از سوی دیگر مایک پومپئو، وزیر خارجه آمریکا، در یک کنفرانس مطبوعاتی گفت مقابله با شرارت رژیم تهران به هیچ عنوان متوقف نخواهد شد. شاید به همین دلیل است که عباس عراقچی، معاون وزارت خارجه رژیم، امروز گفت جمهوری اسلامی از آمدن بایدن ذوق زده نشده است، چرا که مذاکره با آمریکا به سهولت صورت نخواهد گرفت. وی گفت ما منتظر میمانیم که اولا ببینیم بایدن سر کار می آید و دوما آیا لابی‌های صهیونیستی و غیر صهیونیستی اجازه می دهند که آمریکا سیاست خود را عوض کند. در همین زمینه عباس عبدی پیشتر درباره احتمال مذاکره با آمریکا پس از انتخابات اخیر به طور تلویحی به سران نظام هشدار داد که با آمدن بایدن باید به فکر نرمش‌های قهرمانانه باشند. وی گفت تنها نکته مثبتی که در انتخابات بایدن برای ایران به نظر من میرسد ایجاد شدن یک فرصت موقتی است که بر اساس آن احتمال خطر جنگ برطرف می شود و تحریم‌ها کاهش پیدا می کنند. ولی باید با خامنه‌ای گفتگو کرد و حتی از آن خواست تا برجام را به عنوان یک شیوه سیاسی حل مشکلات توسعه دهند و این گونه که هست ادامه ندهند. به افزود اینکه برجام تنها محدود به حوزه هسته‌ای باشد و بخواهند از عواید آن استفاده کنند ولی در سایر حوزه‌ها کار خود را انجام دهند قابل تداوم نیست. برخی ناظران از برچیده شدن برنامه‌های موشکی جمهوری اسلامی و همچنین قطع حمایت از گروه‌های تروریستی در منطقه به عنوان برجام دو یا نرمش قهرمانانه دوم خامنه‌ای یاد می‌کنند. همین ناظران معتقدند که قبول این شرایط برای جمهوری اسلامی بسیار سخت است، چرا که روند فروپاشی آن را سرعت خواهد بخشید. با سپاس فراوان از همراهی شما، تا درودی دیگر، بدرود.